آقا سلام. فصل زمستونه و بخاری ماشین باید قوی باشه. بخاری ماشین به خاطر رادیاتوری که داره و خونه های ریزی که داره، هرچی جرم داخل سیلندر موتور یا سرسیلندر هست داخل رادیاتور بخاری میره گیر میکنه، جمع آوری اینه یه ساقی میمونه رادیاتور بخاری، چون سراغ خونه های اون خیلی ریزه. قبل از اینکه ضد یخ بریزیم و برای جلوگیری از یخزدگی موتور بخاری تمیزکاری میکنیم و هم بخاری دو قدرتش زیاد شه، گرمایش زیاد شه، هم بهتر کار کنیم. برای اینکه این کارو کنیم اول یه ترموستات 83 میندازیم جای ترموستات که اینجا قرار داره. برای تمیز کردن بخاری رادیاتور بخاری باتری رو باز میکنیم، کلا دست باتری باز میکنیم، باتری رو کاملا جداش میکنیم. یه دونه خرطوم هواکش داریم که یه بس اینجا قرار داره، بازش میکنیم. یه بس هم این سمت جلو، هر دو رو باز میکنیم، خرطوم هواکش بیرون میکشیم. یه جنت اینجا داریم، این سرش رو باز میکنیم و یه جنت هم اینجاست که هر دو بالای سر هم دیگه قرار گرفتن، یکی پایین یکی بالا، هر دو رو باز کنیم. یکیش از این قسمت باز میکنیم، یکیش از این آخر باز میکنیم. این بس رو باز میکنیم، شلنگ رو میکشیم بیرون یا جنتش رو. یه جنت هم داره این آخر، این هم بازش میکنیم. جنت ها رو باز میکنیم. اولی کاری که میکنیم با شلنگ آب میزنیم توی جنت بالا که از اینجا باز کردیم و شیره ها رو باز میکنیم تا هرچی جرمه از این قسمت بیاد بیرون. شیره ها رو باز کن، یه جلو گوش یعنی معلومه که جرم زیادی داره. دوربین بیار جلو. از بس که کثیفه کلن آب خارج نمیشه. این طرف ها میزنیم، باز لوله آب تو اون سمت کنیم که هر دو طرف آب بیاد بیرون. آب تمیز الان به هیچ عنوان آب با فشار نمیاد، معلومه. دوربینه ببر جلوتر اینجا، ببند شیر آبا. حالا شلنگا جا به جا میکنیم و داخل این قسمت میذاریم. شیر آبا باز کن، باعث یکم ببند. این قسمت باز میذاریم. برو شیر آبا باز کن که از این لوله به خوبی آب بیاد. جرم بی نهایتی داره. از این طرف خوب آب میاد ولی از اون طرف آب نمیاد. پس با یه مواد که الان براتون میگم به راحتی این مشکل ها برطرف میکنیم. شیر آب ببند، باز این طرف باز کن شیر آب. الان از هر دو طرف به خوبی آب بیرون میاد، به راحتی آب بیرون میاد. ببند شیر آب، باز برعکسش کنیم. چند دفعه که این کارو کنیم به خوبی رادیاتور بخاریمون شسته میشه و بخاری به خوبی کار میکنه. باز کن شیر آب. خوبه، ببند. گرفتن کاملا داخل رادیاتور بخاری ها خالی میکنه که هیچ آبی نباشه. بعد با قرار دادن یه قیف و یه دونه مایع من برای تمیز کردنه میریزی داخل یه قیف و این جنتی که هست، کاملا رادیاتور شستشو بده. هیچ ضرری برای رادیاتور نداره. اینقدر میریزی که از اون سمت
بیاد بیرون. کاملا رادیاتور شستشو میده. یه دونه کافیه از این سمت میاد بیرون. یه 2 دقیقه میذارین این مایع داخل رادیاتور بخاری بمونه تا کاملا جرما گرفته شه. بعد با آب شستشو باز میدیم و اجزای بعدیشو براتون میگیم. مایع منه که ریختیم حتما شستشو انجام بده. بعد 2 دقیقه که مایع من داخل رادیاتور بخارمون حتما شستشو محکمی باشید. شیر آبو باز کن، معلومه دقیقاً کاملا تمیزکاری شد. هرچی جرم بود کاملا از داخل رادیاتور بخاری بیرون اومد. ببند شیر رو باز جا به جا کنم شلنگو. از هر دو طرف حتما آب بگیریم. یه طرف جنت، یه طرف هم خود. باز کن شیر رو. کاملا آب زلال شد. ببند شیر. بخاری شما با این کار کاملا شستشو میشه و بهترین کیفیت و حرارت رو به شما میده و بخاری شما آتشی میشه. پس این هم از تمیز کردن رادیاتور بخاری ماشین و حتما ترموستات هم یه ترموستات 83 درجه بندازین که بخاری ماشین شما کاملا گرم شه. از این آموزش امیدوارم خوشتون اومده باشه. ما را در این کانال همراهی کنید.